سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتری و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای حکایت 13 از گلستان سعدی. رسیدیم به حکایت 13 از گلستان. 12 حکایت قبلی رو هم با هم مطالعه کردیم، خوندیم، تشریح کردیم. حتما اگه تماشا نفرمودید تماشا بفرمایید. لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. خالی از لطف نیست، حکایاتی است کوتاه اما پر از حرف برای گفتن، مثل حکایت 13 که امروز بهش میپردازیم. حکایت 13 هم سنت شکنی نکرده مثل باقی حکایات. در قالب همین حکایت کوتاه سعدی چند مسئله مهم رو برای شما بیان کرده. یکیش این که اگر شما پلن اقتصادی مناسبی برای زندگی نداشته باشید، ولخرج باشید، کار به کجا میرسه؟ اگر طمع داشته باشید، این طمع چگونه شخصیت شما رو پامال خواهد کرد در انتها؟ و در انتهای همین حکایت هم به شما نشون میده اگر کسی رو اطرافتون داشتید که این گونه بود و پلن مناسبی برای دخل و خرجش نداشت، چگونه باید او رو مدیریت بکنید که شرایطش بغرنج‌تر از چیزی که هست نشه. بریم سراغ حکایت. در حکایت 13 سعدی میگه یکی از ملوک شنیدم که شبی در عشرت روز کرده و در پایان مستی میگفت ما را به جهان خوشتر از این یک دم نیست که از نیک و بد اندیشه و از کس غم نیست. عذرخواهی میکنم، میدونم که متوجه هستید سعدی داره چی میگه. نثر بسیار روان هست، اما یک بار هم به زبان محاوره عرض میکنم خدمتتون برای زیرنویس. میگه از یکی از پادشاهان شنیدم که یک شبی رو در عشرت گذرونده بود. عشرت به معنای خوشگذرانی هست. آخر شب بود، پایان روز کاریش بود، احتمالاً صبح کار زندگیشو کرده بود، امورات مملکتی رو کنترل کرده بود و بعد در انتهای شب هم داشت به عشرت میگذروند و می نوشیده بود و در پایان مستی، زمانی که مستی تمام شده بود، داشت با خودش زمزمه میکرد این شعر رو که ما را به جهان خوشتر از این یک دم نیست. حال من خیلی خوبه الان، یعنی در جهان حالم بهتر از اکنون نبوده تا حالا. که از نیک و بد اندیشه و از کس غم نیست. اونقدر حالم خوبه که نه فکر بد و خوب میکنم، نه فکر پستی و بلندی میکنم، نه غم میخورم، نمیذارم کسی غم خودش رو به دل بنده راه بده. حالا فکر کنید در همین شرایط که پادشاه شب رو به عشرت گذرونده، درویشی برهنه به سرما بیرون خفته بود. بشنید و گفت ای آن که به اقبال تو در عالم نیست، گیرم که غمت نیست، غم ما هم نیست. یک درویش باهوشی، درویشی برهنه، درویشی لخت در سرما بیرون خوابیده بود. این شعری که پادشاه داشت زمزمه میکرد و شنید و گفت خب ما که حالا خوشحالیم که آدم خوش اقبالی هستی، بخت و اقبال بلندی داشتی و اصلا کسی در جایگاه تو نیست. ای آن که به اقبال تو در عالم نیست، کسی به اندازه تو خوشبخت و خوش اقبال نیست. باشه حالا گیرم که غمت نیست، باشه غمت نیست، میگی غم به دلم راه نمیدم، غم ما هم نیست، یعنی ما رو نمیبینی، رعیت رو نمیبینی این شکلی بیرون افتادیم لخت تو سرما، هیچی نداریم. ملک را خوش آمد، پادشاه خوشش اومد. سره‌ای 1000 دینار از روزن بیرون داشت و گفت دامن بدار درویش. سره در حقیقت کیسه پول هست، کیسه‌ای که درش سکه میریختن و دینار هم که واحد پول در کشورهای اسلامی بوده و هست، هنوز هم در برخی کشورها هست. البته این ارزشش در دوره‌های مختلف تاریخ دستخوش تغییر شده و تفاوت پیدا کرده. بگذاریم. پادشاه یه کیسه پولی از دریچه از روزن میگیره بیرون و به درویش میگه دامن بداره درویش. این دامن تو انتهای لباس تو بگی بالا، من کیسه رو بندازم توش. درویش گفت دامن از کجا آرم که جامه ندارم. درویش برگشت بهش گفت من دامنم کجا بود که بگیرم بالا تو این کیسه پولو بندازی توش، من لباس ندارم، لخت افتادم این گوشه بیرون. ملک را بر حال ضعیف او رقت زیادت شد و خلعتی بر آن مزید کرد و پیشش فرستاد. ملک پادشاه که دیدین بنده خدا اینجوری، حالش هم خوب بود آخر شبی، دید این حال ضعیفی داره، از قشری هست که آسیب پذیر هست، بی چیز نداره، رقتش گل کرد. رقت اینجا معنی دلسوزی و مهربانی است. دید اینجوری دلش سوخت، دلسوزیش گل کرد و خلعتی بر آن مزید کرد. مزید کردن یعنی افزودن، یعنی اضافه کردن. خلعت هم یعنی لباس گرانبها، لباس معمولی نیست. خلعت لباس گرانبهاست. یه لباسی هم بهش اضافه کرد، با اون سره 1000 دیناری و اون کیسه 1000 دیناری داد بهش. درویشان نقد و جنس را به اندک مدتی بخورد و پریشان کرد و به طمع باز آمد.
این درویش رو در نظر داشته باشید. اینجا اون درویشی که شما میشناسید نیست، سائل گداست عملا. و نقد و جنس اینجا همون خلعت و لباس گرانبها است. میگه این درویشه این سره 1000 دیناری رو گرفت، اون خلعت گرانبها رو هم گرفت، رفت برای خودش در اندک مدتی همه این رو مصرف کرد، درگیر اسراف بود، همه اینو حروم کرد، به باد فنا داد، پریشان کرد، بعد به طمع باز آمد. طمع گرفتش، فکر کرد بره با همین روش زندگی بکنه، هر موقعی برمیگرده در درگاه پادشاه یه بیت شعر میخونه و ایسی نصیبش میشه، ولی اینگونه نبود. قرار بر کف آزادگان نگیرد مال، نه صبر در دل عاشق، نه آب در غربال. میگه کسی که اینجوری زندگی میکنه، کسی که ولخرجه، کسی که اسراف میکنه، این مال و پول در جیبش آروم و قرار نداره، میخواد در بره. دقیقاً همان گونه که صبر در دل عاشق راه نداره و میخواد در بره، و دقیقاً همان گونه که آب در غربال نمیمونه، در الک نمیمونه. همونجوری که الک آب رو نگه نمیداره، کسی که این گونه ولخرج زندگی میکنه هم مال رو در جیبش نگه نمیداره. در حالتی که ملک را پروای او نبود، عرضه داشتند که فلان درویش ایستاده است. به هم برآمد و روی در هم کشید. میگه در حالتی که ملک، این پادشاه، پروای او نبود، یعنی توجه و اعتنایی به او نداشت. احتمالاً این دفعه مدتی گذشته بود، حالا روز اومده بود، پادشاه هم درگیر امور مملکتی بود. در حالتی که اصلا پادشاه توجه و اعتنایی به او نداشت، درگیر مسائل مهم دیگری بود، یهو اومدن بهش گفتن، عرضه داشتن یعنی اومدن بهش گفتن که فلان درویش اون دفعه بهش 1000 دینار با لباس گرانبها دادی، الان وایساده دوباره پشت در با همون شکل و شمایل دوباره لخته. به هم برآمد و روی در هم کشید. یه لحظه دیگه به خودش اومد، عصبی شد، روی در هم کشید، اخماش رفت تو هم. و از اینجا گفتند اصحاب فتنت و خبرت که از حدت و صورت پادشاهان بر حذر باید بود. این صورت هم میشه خوندش، صورت هم درسته، هر دوش صحیح، اما صورت اینجا خوش آواتر هست که حالا عرض میکنم. فتنت به معنای هوشمندی هست و خبرت هم به معنای آگاهی. میگه وقتی این شرایط پیش اومد و ملک روی در هم کشید، این پادشاه عصبانی شد، اینجاست که گفتن آدم‌هایی که هوشمندن و آگاهی دارن این رو نقل کردن که از حدت و صورت پادشاهان بر حذر باید بود. حدت یعنی شدت و تندی و تیزی، و صورت هم به معنای باز هم همون خشم و غضب و تندی و در حقیقت شدت عمل هست. میگه اینجا گفتن کسانی که عاقل هستن، کسانی که حکیم و فرزانه هستن، یا عقلی تو سرشون هست و آگاهی و هوشمندی دارن، گفتن وقتی پادشاه توی همچین شرایطیه اصلا شما نزدیکش نرو، باید از این شرایط پادشاه بر حذر بود، باید یه گوشه‌ای نشست که غالب همت ایشان به معظمات امور مملکت متعلق باشد. که وقتی پادشاه نشسته داره کار زندگیشو میکنه، درگیر امورات مملکت، غالب همت ایشان یعنی اکثریت قریب به اتفاق از اراده‌اش رو درگیر امورات مملکت کرده، به معظمات امور مملکت یعنی کارهای بزرگ مملکت درگیر این کاراست دیگه. هر دقیقه یکی نمیتونه بیاد پشت در ازش چیزی بخواد و تحمل ازدحام عوام نکنند. وقتی توی همچین شرایطی داره فکر میکنه، اصلا حوصله و تحمل این که مردم بیان جمع بشن پشت درگاه پادشاهی، پشت قصر پادشاهی، ازش هر دقیقه چیزی بخوان نداره، که داره به کارهای مهمتری میرسه. حرامش بود نعمت پادشاه که هنگام فرصت ندارد نگاه، مجال سخن تا نبینی ز پیش، به بیهوده گفتن مبر قدر خویش. میگه اگه قرار باشه نعمتی از پادشاه به کسی برسه، حرامش بود نعمت پادشاه اگر وقتی که فرصت داره نگهش نداره. حرامش بود نعمت پادشاه که هنگام فرصت ندارد نگاه، یعنی یه نعمتی از پادشاه بهش رسیده، عوض اینکه این رو نگه داره درست مدیریتش بکنه، این شکلی اسراف کرد و از بین بردش، عملاً حرامش کرد. اینم داره همین رو میگه، مجال سخن تا نبینی ز پیش، به بیهوده گفتن مبر قدر خویش. مجال سخن اینجا یعنی فرصت مناسب سخن گفتن. میگه اگه قرار باشه تو جاشو ندونی که کی باید درخواستت یا حرفت رو بیان بکنی، عملاً قدر خویش رو از بین میبری، مقام منزلت خودت رو میاری پایین. چه کاریه؟ هر سخن جای یا هر نکته مکانی دارد، هر دقیقه که نمیتونی بیای دم درگاه پادشاه ازش چیزی بخوای، این شکلی فقط شخصیت خودت رو زیر سوال میبری. گفت این گدای مبذر را که چندان نعمت به چندین مدت برانداخت برانید، که خزینه بیت المال لقمه مساکین است، نه طعمه اخوان الشیاطین.
پادشاه عصبانی هم بود، برگشت گفت این گدای مبذر یعنی اسرافکار، یعنی ولخرج. این گدای مبذر، این آدم گدای ولخرج رو که توی این وضعیت هم زندگی میکنه، هرچی داره همه رو خرج میکنه، اینو برانید از درگاه، اینو بگید بره. چندان نعمت به چندین مدت برانداخت. اون همه نعمت من بهش دادم، یه کیسه 1000 دیناری دادم، یه خلعت به اون گرانبهایی دادم، الان هیچی نشده، دوباره برگشتم بازم تو همون شرایط لخت تو سرما. که خزینه بیت المال لقمه مساکین است، نه طعمه اخوان الشیاطین. این بیت المال رو من براتون معنی بکنم. ببینید در قدیم محلی بوده که غنایم و اموال پس از تقسیم و توزیع بین مردم الباقیش اونجا جمع می‌شد. عملاً خزانه مملکتی به حساب می‌آمد. این خزانه مملکت برای مساکینه، برای کسی است که دستش به دهنش نمیرسه، برای کسی است که قشر آسیب پذیره و نیاز به کمک داره، نه طعمه اخوان الشیاطین، نه برای اینها که مثل برادران شیطان میمونن. منظورش اینه که نه برای کسی که ول خرجه، کسی که نداره خب باید کنترل بکنه درآمد دخل و خرجش رو، اگر هم نعمتی بهش میرسه باید مدیریتش بکنه که بلافاصله از بین نره. این مسکین نیست، این نیازمند، گداست، یک گدای طماع هم هست. ابلهی کو روز روشن شمع کافوری نهد، زود باشد کش به شب روغن نبینی در چراغ. بسیار زیباست این. شمع کافوری شمع معمولی نیست، یک شمع گرانبهایی هم هست اتفاقا، چون با کافور درست شده و خوشبو هم هست، خوشبو کننده هست، همونجوری که میسوزه محیط رو هم خوشبو میکنه. میگه اون ابلهی که وسط روز روشن، آفتاب تو آسمون اونجا نور طبیعی هست، شمع روشن میکنه، اونم نه شمع معمولی، ولخرجی میکنه، شمع کافوری هم روشن میکنه، خوشبو هم بکنه. این آدم زود باشد کش به شب روغن نبینی در چراغ. این خیلی طول نمیکشه، بالاخره میاد در همین نزدیکی شما میبینید شبی میرسه که نه شمعی داره نه روغنی در چراغش داره که بسوزونه شبش رو روشن بکنه. کسی که این گونه مدیریت میکنه. یکی از وزرای ناصح گفت ای پادشاه روی زمین، چون این کسان را وجه کفاف به تفاریق مجرا باید داشت تا در نفقه اسراف نکنند. بسیار زیباست. ببینید نمیگذره از کنار موضوع راحت. تا اینجا به شما نشون داد اگر کسی دخل و خرجش رو نتونه مدیریت بکنه، اگه کار نکنه، اصلا کارش به کجا میکشه، چگونه شخصیتش پامال میشه، دستش جلو بقیه دراز میشه. نتیجه طمع داشتن رو نشون داد که شما همیشه نمیتونید به طمعتون اکتفا بکنید، میرید و به در بسته خواهید خورد. و در انتها میگم، عرض کردم کنار نمیگذاره این مسئله رو، میرسه به اینکه خب حالا اگه ما همچین فردی رو داشتیم اطرافمون که نمیتونست خودشو کنترل بکنه، منیج بکنه، مدیریت بکنه کار زندگیشو، چجوری باید اینو کنترلش بکنیم که خودشو به فنا نده. و این وزیر ناصح هم بود، یک وزیر نیک محضر خردمندی بود و پیشنهاد داد به پادشاه. گفت ای پادشاه روی زمین، این آدمایی که اینجوریان و نمیتونن خودشون دخل و خرجشون رو کنترل بکنن، وجه کفاف به تفاریق مجرا باید داشت. وجه کفاف یعنی اون مبلغ کافی برای گذران روزانه زندگی، همون حد اقلی. به تفاریق یعنی قسمت از تفریق میاد. به تفاریق یعنی قسمت باید به اینا پول بدیم، یهو نباید بدیم، هفته به هفته باید بهشون بدیم. مثلا به عنوان مثال چند روز چون اینا خودشون نمیتونن. مجرا باید داشت یعنی این گونه باید اجراش کرد به نظر من پادشاه. چون اگه این گونه نکنیم، همه رو به اینا بدیم، مثلا چه میدونم پول 1 ماه 2 ماه، پول چند ماه به اینا بدیم، اینا در نفقه اسراف میکنن، در دخل و خرجشون رو کنترل نمیکنن، همینجوری خرج میکنن، بعد یه هفته هیچی ندارن، دوباره میان دم درگاه پادشاهی و دم قصر پادشاهی طلب لطف و نعمت میکنند. اما اشارت که فرمودی از جزر و منع مناسب سیرت ارباب همت نیست. یکی را به لطف امیدوار کردن و باز به ناامیدی خسته گردانیدن. این رو بهش میگه و در انتها هم بهش میگه که من درک میکنم که شما بهش نعمت دادی، شما بهش لطف کردی، اما این اشاره‌ای که کردی و برونیدش از درگاه پادشاه، اینم مناسب سیرت شما که صاحب نعمت هستی و آدم بخشنده‌ای هستی نیست. یکی رو یه بار به لطف امیدوار بکنی، بعد دفعه بعد که میاد با ناامیدی برش گردونی. به نظرم میشه اینجوری مدیریتش کرد، به اینا قسمت پول داد، هفته به هفته پول داد که بتونن، اگه اونا نمیتونن کنترلش بکنن، ما اینجوری کنترلش بکنیم. برای سیرت و برای ظاهر شما، برای شخصیت شما و نگاهی که رعیت میخواد بعداً به شما بکنه، مناسب نیست کسی که میاد با این وضعیت بی چیزه رو از درگاه پادشاهی برونی. عاقل بوده. به روی خود در طماع باز نتوان کرد، چو باز شد به درشتی فراز
نتوان کرد. اینجا اشاره میکنه به دو موضوع. اولا این موضوع رو برای خود ما بیان میکنه، میگه شما در طمع رو، در زیاده خواهی رو نباید برای خودتون باز بکنید به اون نقطه برسید دیگه به سادگی نمیتونید این در رو روی خودتون ببندید، خلقتون این گونه میشه. و از طرفی داره به پادشاه هم این رو میگه. این یک پیام به ما داره و پیامش به پادشاه اینه که طماع کسی است که پرطمعه دیگه. میگه اینجوری نیست، یا نباید از اول کمکش میکردی، یا اگر کسی که طماع این شکلی میاد پشت در، این در رو روش باز کردی دیگه، باز کردی با درشتی کردن و عتاب و خطاب نمیتونی این در رو روش این شکلی ببندی. اینو باید منیجش کنی، باید کنترلش بکنی. کس نبیند که تشنگان حجاز به لب آب شور گردایند. هر کجا چشمه ای بود شیرین، مردم و مرغ و مور گردایند. این بسیار زیباست. این حجاز قسمت غربی شبه جزیره عربستان هست که اتفاقا شهرهای معروفش مکه و مدینه هم اونجا هست و دسترسیشون به آب شیرین خیلی کم بوده، اون آب شور دسترسی داشتن. و اینجا هم داره میگه کسی رو ندیدی که تشنگان حجاز که آب شور دارن برن دور همون آب شوری که دم دستشون هست جمع بشن. اون که هست دنبال آب شیرین میگردن. بنابراین هر کجا چشمه ای بود شیرین، مردم و مرغ و مور گرداین. حالا اگه یه چشمه شیرین اینجا داشتی باید منیجش بکنی، چون همه دورش جمع میشن و به طرفت العینی از بین خواهد رفت. این چشمه شیرین میتونه همون خزانه مملکتی باشه. میگه اگه یا نباید بهشون کمک بکنی، اگه کمک بکنی باید فکر اینو بکنی که همه میان اگه چشمه شیرین رو پیدا بکنن دورش جمع میشن. بالاخره کسی که طمع داره مخصوصا از این همچین فرصتی دریغ نمیکنه، این فرصت رو از دست نمیده. بنابراین این چشمه شیرین اگه مدیریتش نکنی این هم از بین خواهد رفت. من از عمق مطالبی که در حکایات گلستان سعدی مطرح شده توسط استاد سخن هر چقدر صحبت بکنم کمه. یعنی هم جامعه شناسی میکنه، هم حکومت داری رو به شما نشون میده از گذشته، از دیرباز تا کنون. یعنی مسائلی که مطرح میکنه مسائل عمیقی هست، به شما نشون میده که چگونه باید با مردم رفتار بکنید، چگونه در حقیقت بحرانهای مختلف رو مدیریت بکنید و این خودش نشون میده که چرا به او حکیم میگفتن. امیدوارم از این حکایت هم لذت برده باشید. اگر هنوز پست رو لایک نفرمودید، اگر علاقه‌مند بهش بودید البته لایک بفرمایید. اگر کانال رو سابسکرایب ندید حتما سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو بزنید. شبکه‌های اجتماعی ما فراموش نشه، بچه‌ها همیشه براتون نمایش میدن. لینکش رو هم در دیسکریپشن در اختیارتون قرار میدم. با یک کلیک میتونید بهشون جوین بشید و ما کمک میکنه که گسترش بدیم محتوامون رو و مخاطبانمون رو بیشتر بکنیم. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری رو داشتید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل میتونید همیاریتون رو به دست ما برسونید. قطعا به ما بسیار کمک خواهد کرد. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.